بسم الله الرحمن الرحیم. سلام به شما بینندگان عزیز و ارجمند شبکه جهانی جام جم. به نام خدا خدمت شما عزیزان سلام عرض می‌کنم. با ما همراه باشید با مجموع خبرهای ساعت 8:30 دقیقه بامداد به وقت تهران. زائران بیت الله الحرام با ادای آخرین مرحله رمی جمرات در سرزمین منا ظهر جمعه به مکه بازگشتند. حجاج در مکه طواف تمتع، سعی و نماز نسا را به جا آوردند. با به جا آوردن این اعمال مناسک حج به پایان می رسد. از صبح امروز بیش از 2 میلیون حاجی در منا با حضور در منطقه رمی جمرات با نظم و ترتیبی خاص رمی جمره اولا، وسطا و عقبا را انجام دادند و برای ادامه مناسک در مسجد الحرام عازم شهر مکه مکرمه شدند. طواف و نماز طواف، سعی صفا و مروه، طواف نسا و نماز طواف نسا از اعمال باقی مانده حجاج در مسجد الحرام است. رئیس هیئت پزشکی جمهوری اسلامی ایران هم اعلام کرد با تمهیدات مناسب پزشکی خوشبختانه تمام حجاج ایرانی موفق شدند در نهایت سلامت اعمال خود را در مشاعر مقدس عرفات، مشعر الحرام و منا انجام دهند. یادآور می‌شوم اولین گروه از حجاج ایرانی 4 دی‌ماه به کشور باز خواهند گشت. گروه اعزامی واحد مرکزی خبر مکه مکرمه. رئیس جمهوری اسلامی ایران که برای ادای فریضه حج تمتع به دعوت ملک عبدالله پادشاه عربستان سعودی به سرزمین وحی سفر کرده بود، ساعاتی پیش به تهران بازگشت. محمود احمدی نژاد در 5 روز اقامت خود در مدینه منوره، مکه مکرمه، صحرای عرفات، مشعر و منا علاوه بر به جای آوردن فریضه حج تمتع با قشرهای مختلف مسلمانان جهان، تنی چند از سران کشورهای شرکت کننده در حج ابراهیمی و همچنین ملک عبدالله پادشاه عربستان سعودی دیدار و گفتگو کرد. رئیس جمهور ایران روز گذشته نیز با هیئتی از نمایندگان مسلمانان آمریکا دیدار و گفتگو کرد. ادامه خبرها. دادگاهی در لندن روز جمعه درخواست ایران را برای بازگرداندن 18 اثر باستانی ربوده شده تایید کرد. به گزارش اسوسییتد پرس، دادگاه فرجام با رد حکم دادگاه بدوی در این باره درخواست ایران را در خصوص مالکیت این آثار باستانی تایید کرد. این 18 اثر باستانی شامل کوزه، کاسه و فنجان که قدمت آن به 3000 سال قبل از میلاد مسیح باز می‌گردد، از اماکنی در دره‌ای در جنوب شهر جیروف در استان کرمان به دست آمده است. فیاض برکت، دلال خرید آثار باستانی گفت این کوزه ها، کاسه ها و فنجان ها را در قاره اروپا از سارقان 250 هزار پوند خریده است. صاحبان صنایع و مقامات استان پولیای ایتالیا در نشستی با سفیر ایران و تجار ایرانی توسعه همکاری‌های استانی با ایران را خواستار شدند. در این همایش یک روزه در شهر بندری باری که ابوالفضل زهروند سفیر ایران در ایتالیا نیز حضور داشت، نیکولا دی بارتولومئو رئیس کنفدراسیون صنایع استان پولیا با بیان این مطلب که هر ساله بیش از 4000 کامیون ایرانی حامل کالا از این استان عبور می کنند گفت استان پولیا در زمینه های مختلف مانند زیتون و صنایع روغنکشی و همچنین تأسیسات بندری و اجرای پروژه های زیربنایی آمادگی کامل دارد تا با طرف های ایرانی همکاری کند. لوجی فراچه رئیس اتاق بازرگانی شهر باری نیز با تاکید بر ظرفیت های موجود در همکاری های بین ایران و ایتالیا آن را نشانگر دورنمای مثبت از همکاری فعال فیما بین در عرصه های تولید خواند. رئیس اتاق بازرگانی شهر باری که اخیراً از کشورمان دیدن کرده است، ایران را کشوری اعجاب انگیز و بسیار زیبا توصیف کرد و افزود ایران مهد تمدن و فرهنگ بشریت است. سفیر ایران در ایتالیا نیز در این نشست ضمن تشریح توانایی های اقتصاد ایران و دورنمایان به پرسش های کارآفرینان ایتالیایی پاسخ داد. خبرنگار صدا و سیمای جمهوری اسلامی ایران، شهر باری، ایتالیا. نخست وزیر استرالیا گفت نیروهای نظامی کشورش در آینده نزدیک عراق را ترک خواهند کرد. کوین را جمعه شب در نشست مطبوعاتی مشترک با همتای عراقی خود گفت استرالیا تا تیر ماه سال آینده ژوئن 2008 نیروهایش را از عراق خارج می کند. نوری مالکی نخست وزیر عراق هم با استقبال از عقب نشینی نیروهای استرالیا که در عراق مستقرند گفت
نیروهای نظامی عراق توان کامل را برای برقراری امنیت در این کشور دارند. استرالیا هم اکنون 1500 نیروی نظامی در عراق دارند. رابرت گیتس وزیر دفاع آمریکا هم روز جمعه از احتمال آغاز عقب نشینی نظامیان آمریکایی از عراق خبر داد. شماری از نمایندگان کنگره آمریکا خواستار آن شدند که چگونگی اقدام سازمان جاسوسی آمریکا سیا در نابودی تصاویر ضبط شده از شکنجه زندانیان بررسی شود. اقدام سازمان اطلاعاتی و جاسوسی آمریکا CIA در از بین بردن نوارهای مربوط به شکنجه زندانیان گوانتانامو جنجال سیاسی را در کنگره این کشور ایجاد کرده است. شماری از نمایندگان دموکرات در کمیته اطلاعاتی کنگره خواستار طرح این موضوع در کنگره این کشور شدند. گفته می شود این دو نوار حاوی اطلاعاتی از نحوه شکنجه زندانیان گوانتانامو و چگونگی اقرار گرفتن از آنان بوده است. در حالی که بوش هر گونه اطلاع از این موضوع را انکار می کند، مایکل هایدن رئیس سازمان سیا اعلام کرده است نابودی این نوارها با اطلاع بوش صورت گرفته است. مجلس نمایندگان امریکا نیز هفته گذشته با هدف قانونمند کردن فعالیت‌های اطلاعاتی و بازجویی از زندانیان طرحی را تصویب کرد که در این طرح استفاده از سگ‌های دور دیده، شوک‌های الکتریکی، اعدام‌های ساختگی علیه زندانیان و همچنین فرو بردن سر بازداشت شدگان در آب با هدف گرفتن اقرار ممنوع اعلام شده است. بوش تهدید کرده است که این قانون را وتو خواهد کرد. حدود 5 سال است که بیش از 460 زندانی مسلمان در زندان گوانتانامو تحت شدیدترین فشارهای روحی و روانی قرار دارند. صدا و سیما جمهوری اسلامی ایران، نیویورک. وزیر امور خارجه آمریکا با ابراز تأسف از شکست مجدد مذاکرات گروه 5 علاوه 1 برای توافق درباره اعمال تحریم‌های جدید بر ایران گفت اختلاف‌های تاکتیکی اعضای گروه را دچار تفرقه کرده است. رایس افزود جدول زمانی و محتوای قطعنامه اساس این اختلاف است. یکی از دیپلمات‌های گرفتار در زندان اشغالگران آمریکایی در عراق آزاد شد و از مرز مهران به ایران بازگشت. سید حیدر علوی 3 سال پیش در حمله اشغالگران آمریکایی به کنسولگری ایران در اربیل عراق اسیر شده بود. 23 جشنواره بین‌المللی موسیقی فجر جمعه شب در تهران آغاز شد. در این جشنواره 9 روزه موسیقی‌دانانی از کشورهای ایران، فرانسه، هلند، ترکیه، هند، جمهوری آذربایجان، آلبانی و اتریش برنامه اجرا می‌کنند. بر اثر انفجار یک دستگاه خودرو در منطقه یوسفیه بغداد بیش از 13 نفر کشته و زخمی شدند. و طوفان و کولاک برف در شمال و شرق آمریکا باعث سرگردانی هزاران مسافر خطوط هواپیمایی در فرودگاه‌های این کشور شد. بیش از 300 اثر از میراث هنری ایران در نمایشگاهی با عنوان گنجینه هنرهای از یاد رفته در مدرسه فرهنگی هنری سبای تهران به نمایش درآمده است. 300 اثر میراث فرهنگی ایران از دوران تیموریه تا صفویه و قاجار در این نمایشگاه به نمایش درآمده. در این مجموعه آثار گوناگونی از جمله انواع قلمدان، چاقو، کاسه و بشقاب‌های لاکی و لعابی، سجاده، قطعات کتابت شده، جواهرالات منقوش و آثار پولکدوزی و گلابتوندوزی، خاتمکاری و تابلو فرش به چشم می‌خورد که نمایانگر هویت، سنت، آداب و رسوم و باورهای مردم ایران است. یکی از آثار جالب به نمایش در اومده در این نمایشگاه این در چوبی نقاشی شده است که 62 مجلس از شاهنامه فردوسی رو به تصویر کشیده. برای جلوگیری از به فراموشی سپرده شدن هنرهای اصیل ایرانی، مجموعه کارگاه‌هایی هم در گالری و محوطه این مؤسسه برگزار شده. هنرمندان برجسته کشورمون در این کارگاه‌ها مردم رو با 18 رشته هنری اصیل ایرانی آشنا می‌کنند.